خبررسانی و خبرنگاری یک مسلک خطرناک در افغانستان تلقی می‌گردد، به خصوص برای زنان افغان که آنها از رشته ژورنالیسم از پوهنتون‌های افغان فارغ می‌شوند و آرزو دارند در رشته خود کار کنند. ناهید نظری یک زن خبرنگار تلویزیون خصوصی در کابل است که با مشکلات در مسلک خبرنگاری روبروست. روت اوین از تلویزیون ناتو گزارشی را در مورد تهیه کرده است که اینک مشاهده می‌کنید. ناهید نظری خبرنگار مادر 5 طفل است و شوهرش را در حمله انتحاری در کابل از دست داده است. در افغانستان قرار گزارشات حقوق زنان با موجودیت قانون اساسی حفظ نمی شود، اما از آن در موارد چشم پوشی و سوء استفاده می شود. ناهید می گوید وی اخطارهای بیشمار دیده است که وی از کارش دست بکشد، اما وی هیچ وقت کارش را ترک نمی کند و به حمایت خانواده خیش نیز نیاز دارد. من می خواستم در ولایت میدان وردک یکی از فامیلایی بودن که اینا رو سر بریده بودن که چند وقت پیش بود. میخواستم برم و لباس محلی ها من پوشیده بودم برم از زندگی اینا گزارش تهیه کنم که اینا چی کار میکردن، چرا و خانم های زیاده چی وضعیت قرار داره، اطفال از اینا به چی وضعیت قرار داره، از اینا گزارش تهیه کنم. با تاسف که من در راه رفتم و بسیار حالت خراب برخوردم که امروز از اینجا که تصویر اینا گرفتم مرا شناسایی کردن، شناختن و افراد مسلح بود. بسیار وضعیت که بد کرد، بسیار لعتکو به نام کرد خودم و کمرمین ما، کمری ما شکستان، تصویر ما کمری ما کستم را شکستان. خبرنگاران افغان اکثرا به خاطر کارشان هدف قرار گرفتند. شکیبا سانگ آماج در سال 2007 کشته شد. ناهید میگوید تعداد از همکاران وی تهدید و حتی کشته شدند، اما وی از این تهدیدات نمی ترسد. وی میگوید نمیخواهد اولادهایش خبرنگار شوند. اخیراً وای تهدید دیگری شد که بیشتر وای را در کارهایش موقعی که از خانه به بیرون می رود محتاط ساخته است. یک روز من از دفتر بر آمدم، طرف خانه می آمدم، در سر سرک و سنگی یک موتر 2006 که رنگ نقره‌ای داشت. شما یک چینی شناخته شده کشور ماست، افتخار ماست، این کلتون مردم شناسته. امی کتاب اگر فیدی از طرف ما شما توفه بخانه، توفه سیده بخانین. کتاب وقتی که باز کدم از کدم که در بین از یک تهدید خط بود، یک تهدید نامه بود که من میتونید نمر داخل دارم. ناهید آرزو دارد که کار کند حتی در شرایط دشوار. وای مصمم است که احساس خیش را به حیث یک زن افغان خبرنگار نشان بدهد. هیچ فرد آینده ناهید را پیش بینی کردن نمیتواند، ولی وای سخت معتقد است که گرفتن خطر ارزش آن را دارد. ژیلا ناصری، تلویزیون آشنای صدای آمریکا، واشنگتن. مبینه خیراندیش مسئول رادیوی رابعه بلخی در سفر به ایالات متحده در جمع هیئت در برنامه آموزشی مهارت‌های رهبری که از طرف وزارت خارجه ایالات متحده تمویل می‌شود شرکت کرده است. وی در مصاحبه با تلویزیون آشنا در مورد مسائل مورد بحث میان زنان افغان به شمول نگرانی زنان روی تحولات سیاسی در افغانستان صحبت کرد. به این مصاحبه از همکارم ژیلا ناصری توجه کنید. شما منسی یک زن خبرنگار و مسئول رادیوی زنا در بلخ، دستاورده زنای افغانه تا 10 سال گذشته چطور ارزیابی میکنید؟ تشکر. جای شک نیست که ما در 10 سال اخیر در افغانستان خصوصا در قسمت زندگی زنا دستاوردهای مهمی داشتیم، چی در عرصه کارهای رسانه‌ای، چی در عرصه مسائل تعلیمی و آموزشی، سهمگیری زنان در مسائل سیاسی. پیشرفتهایی بوده، دستاوردهای خوبی داشتیم. رادیو رابعه بلخی از جامعه می دست آورده بوده که 9 سال از ایجادش میشه در ولایت بلخ و تعداد زیادی از جوانان را خصوصا از طبقه اوناس تربیه شده و در رسانه‌های مختلف کار میکنن. رادیو رابعه بلخی کدام نوع مسائل پوشش میتن؟ درباره برنامه‌تون در کل بگوین. شما برنامه‌ای آگاهی هم دارین و هدف شما مثلا شنونده شما فقط زنا هستن؟ رادیو رابعه بلخی رادیو ویژه زنا هست، ولی بیشتر برنامه‌اش ارتباط میگیره به تمام اقشار جامعه. با اینکه ما برنامه را کوشش میکنیم که مشکلات زن افغان و خصوصا زن ولایت بلخ در اونجا انعکاس داده شوه، ولی مسئولیت مشکلات به دوش مرد و زن فکر میکنیم و در برنامه هدف اصلی توجه مرد و زن در مشکلات است. بله، ما برنامه حقوقی داریم برای خانم ها، برنامه که البته آگاهی از مسائل حقوقی است، برنامه تعلیمی و اجتماعی برای خود خانواده ها داریم که در اونجا هدف از چگونگی نگاه کردن نظام خوب یک خانواده به خاطر داشتن یک خانواده سالم که بله. برنامه مفید داره حتما آگاهی. تا چی حد این برنامه شما در قسمت خشونت علیه زنان کاهش داده و کمک کرده؟
خب کاهش خشونت ها در خانواده ها ارتباط میگیره به خود خانواده که اونها چقدر توجه میکنن در امو روابط نیکی که باید داشته باشن، ولی انعکاس هر قضیه، انعکاس هر خبری که او آوی یا خشونت های خانوادگی باشه نشان دهنده از است که ما میخوایم کمک کنیم زنها را به خاطر کاهش خشونت در خانواده ها. به نظر شما تغییرات سیاسی در افغانستان در سطح رهبری و یا انتخابات پیشروی سال آینده و گفته میشه و خروج قوای ائتلاف که 2014 میادش گفته شده، این چی تاثیر داره به وضعیت فعلی زنان در افغانستان؟ یکی از نگرانی های عمده نهادهای جامعه مدنی در افغانستان در این قسمت است، خصوصا در مورد وضعیت زنان، چرا زنان در طی 30 سال جنگ در افغانستان به دور از همه مسائل سیاسی، اجتماعی، تعلیمی در کشور بودند و حال هم نگرانی همی است که اگر بعد از 2014 حمایت جامعه جهانی کمتر شود و وضعیت در کشور رو به وخامت بگرایه، وضعیت زندگی زنها چی خواهد بود؟ اما تلاش های وجود داره، ما شاید کنفرانس هایی بودیم، کنفرانس های بزرگ، نشست هایی هست چی در سطح ولایت، چی در سطح مرکز، برنامه‌ای هست از طریق نهادهای جامعه مدنی، از طریق رسانه، کوشش به می میشه که تلاش کنیم تا بتونیم بعد از 2014 افغان ها خودشان در داخل افغانستان تصمیم برای رفتن به سوی یک جامعه مدنی شوند. در گزارش ها گفته شده که خبرنگارا به خصوص زنا مورد تهدید و اذیت قرار می گیرن و شما با کدام حوادثی روبرو شدین و فکر میکنین که برای زنا همین وضعیت که مثلا مورد تهدید قرار می گیرن یا اذیت میشن چی تاثیر داره به روند کاری شما؟ تهدید شدن خبرنگار در افغانستان کشوری که میشه جنگ داشته موضوع عام است، اما تهدید شدن زن که خبرنگار باشه معلوم دار وقتی که برای مردای خبرنگار موقع دادن میشه به خاطر امو انعکاس نشر واقعیت ها زنانی که خبرنگار هستن کمتر جرأت میکنن. ما بیشتر شاهد دست کم گرفتن مراجع و مسئولین و مقامات در قسمت کار زنا بودیم، بعضن با برخوردهایی که در برنامه میشه، امی حاضر نشدن یک مسئول در یک برنامه که اونجا مجریش یا خبرنگارش یک خانم باشه یا یک دختر جوان باشه، خودش نشاندنده امو دست کم گرفتن کارهایی است که نمیخواین واقعا خانما با امو استعدادشان، اهدافشان و ارائه خدمات اطلاع رسانیشان خوبتر انجام بدن. روز بین المللی خاتمه بخشیدن به خشونت علیه زنها که تاریخ 25 نوامبر است و نزدیک است و شما که یک رادیوی صدای زنها هستین، شما چی مدعی دارین به خاطر تجلیل از روز بین المللی خاتمه بخشیدن به خشونت علیه زنها؟ تشکر. برای امسال ما در 25 نوامبر همراه هستیم با کمپاین بزرگ من خشونت علیه زنان که در ولایت بلخ، نهادهای جامعه مدنی، دفاتر سازمان ملل اینا فعالیت هایی را دارن. 10 میز گرد است که با عناوین مختلف آماده است و قرار است نشر برسه. پیام هایی است که امو آوی قانون من خشونت علیه زنان در افغانستان، پیام هایی است قانون مدنی و قانون اساسی کشور که حمایت کننده زنا هست و مصاحبه هایی است که امو گزارش هایی از نشر یا آمار خشونت که از طرف نهادهای دولتی و غیر دولتی معمولا تا 6 ماه و 1 سال گرفته میشه، ایره به نشر میرسانیم.